بچه سلام، امیدوارم که حالتون عالی باشه. امروز سه شنبه است، ساعت تقریبا 20 دقیقه به 4 به وقت ایرانه. از فارکس فکتوری شروع میکنیم. ما امروز خبر خاصی نداریم آنچنان. یه دونه خبر روی جفت ارز دلار داریم، ساعت 12 ظهر به وقت اینجاست، تقریبا میشه 8 خورده شب به وقت ایران. یه پی ام آی داریم و روی کد اینا خبرهای خاصی نیست، نارنجیه. یه دونه ساعت 12:45 داریم که مال سخنرانی ها هستش که خیلی دیر وقته، تقریبا تا موقع میشه گفت پوزیشن هامون بسته شده، چون تایم سشنی کاریمون هم تموم شده. برای همین زیاد نگران اخبار نیستیم. امروز بریم روی چارت. از جفت ارز USD CAD شروع میکنیم. همونطور که میدونید پوزیشن اولمون دیروز حد ضررش خورد. به چه دلیل؟ چون نواحی که ما داشتیم اینجا یکم نواحی ریسکی بوده، برای همین هم این شکسته و رسیده به اینجا. خب اینجا دو تا اتفاق افتاده. یکی که اومده TP 3 رو به همون داده، فول TP. اینو من پاک کنم اینو ببینیم قشنگ. TP 3 رو کامل به همون داده، حد ضرر رو تاچ نکرده چون 39 بوده. حالا اگر با اسپرد حد ضررتون خورده که اون دیگه بحثش جدا، ولی اگر هم نخورده که خب TP 3 رو بهتون داده، فول TP و اینجا نوش جونتون. حالا اینا من پاک کنم. اتفاقی که قرار امروز بیفته چیه؟ اینا من ببرم رو تایم فریم 1 ساعته. ببینید ما اینجا انتظار چی رو داریم؟ انتظار اینو داریم اول اینکه شاخص دلار تارگتی که براش در نظر گرفته شده تا محدوده 900 هست، یعنی این قراره بیاد بالا. زمانی که این قراره بیاد بالا یعنی USD CAD هم قراره که هنوزه بره بالا و این قراره به اینجاها برسه. حالا اتفاقی که میفته چیه؟ اتفاق اینه که باید بیاد اینجا یه بریک آف استراکچر به این سقف بده. زمانی که بریک آف استراکچر به این سقف خواهد داد، باید بیاد سفارشاتی که اینجا مونده رو برداره. یعنی چی؟ یعنی ما میتونیم اینجا یه پوزیشن بای داشته باشیم. این وسط ما میتونیم یه پوزیشن بای داشته باشیم با استاپ اینجا برای تارگت اینجا. ما میتونیم یه پوزیشن این شکلی داشته باشیم به شرطی که بیاد این رو بشکونه بعد بیاد بره بالا. یعنی اینطوری نیستش که همینو بره بالا، اینطوری نیستش. قراره بیاد اینو بشکونه، بیاد اینجا یه واکنش نشون بده و بعد بره. تنها پوزیشنی که میشه روی کد گرفت این هستش امروز و اگر هم ریسکتون کمتر هست میتونید از این نواحی استفاده کنید که بعید میدونم به اینجا بخواد برسه. فکر میکنم رو این برگشت کنه، ولی اگر ریسکتون کمتر هست میتونید روی این ناحیه وارد بشید به اینجا. این دوتا ناحیه‌ای هستش که میتونید ازش استفاده کنید. این رو سیگنالش نمی کنم، اینم وای میستیم بریک آف استراکچرش رو بده بعد سیگنالش رو میذاریم، چون من اگه بذارم همین الان ست میکنید و ممکنه این اصلا نیاد اینجا رو بزنه و بیاد اینو بریزه همینو بره پایین. برای همین هیچ سیگنالی نیست تا این سقف رو بشکنه بعد بیاد به اینجا واکنش بده و بعد بره بالا. میریم روی جفت ارز یورو USD. خب جفت ارز یورو USD فول TP رو داده بوده طبق پوزیشنی که براش در نظر گرفتیم، اومده اینجا فول TP رو داده و بعد برگشته. حالا اتفاقی که قراره بیفته، چون انتظار داریم شاخص دلار به سمت بالا حرکت بکند، یورو هم قراره که بریزه. حالا ریزشش چطوریه؟ این باید بیاد مثل همون اینجا یه بریک آف استراکچر بده، تثبیت بده، میاد اینجا سفارش های اینجا رو بر میداره و به سمت پایین حرکت میکنند. خب چیکار ما میکنیم؟ ما میایم اینجا روی نصفه این بلاک اوردر گذاری میکنیم تا اینجا و انتظار این رو داریم که تا جایی که اینجا سفارش گذاشتیم ریزش داشته باشد و روی این پوزیشن به سمت برگشت حرکت میکنیم. این دوتا پوزیشنی هستش که یه دونه پوزیشن اینجا داریم امروز، یه دونه پوزیشن اینجا که تا زمانی که بریک آف استراکچر ندهد هیچ سیگنالی در کار نیست، ولی این هنوز معتبر این محدوده به سمت بالا. پوند رو یه چک کنیم. پوند اینجا برگشت داشتیم، حالا بذار بریم تو 4 ساعته اینجاها برگشت داشتیم، ولی انتظارش هست که بیشتر بشه. ببینید اومده به این ناحیه واکنش داده. خب اینو ما اگه بخوایم بریم ریفاینش بکنیم، بله
دقیقا محدوده ریفاین اومده واکنش نشون. نه این ببخشید من اشتباه دیدم، بذارید ببرم این و نه، به محدوده ریفاین شدم هنوز واکنش نشون نداده، هنوز ناحیه مناسبی برای ورود نیست. این باید به کف این باکس برسه تا بتونیم ما واکنش، یعنی بخوایم بگیریمش. کاری نداریم به پوند. دلار استرالیا هم که همینطوری ریخته، یعنی فقط ریخته، اومده به اینجاها واکنش نشون داده. نقطه خوبی نبوده برای ورود واقعا. من انتظار اینو دارم به اینجا واکنش نشون بدهد. هنوز خیلی اوردر ما اینجا داریم که نمیشه باهاش وارد شد. هنوز این باید بیاد به اینجا برسه تا من بتونم اوردر منطقی بذارم براش، یعنی میشه اینجاها وارد شد، ولی قبل از اون اصلا من وارد نمیشم، چون به نظر من اینجا نقطه هایی نیستش که بشه وارد شد. پرایس اکشنی هم بخوایم بررسیش بکنیم، یه باکس تشکیل شده، یه باکس کاملا تریدینگ رنج داره، میره بالا میاد پایین. میتونید کف و سقفاش رو بگیرید و ازش استفاده کنید. من این رو سیگنالش نمی کنم چون نیاز به سیستم اسکلپ و مدیریت سرمایه و مدیریت معامله داره. در مورد طلا هم بخوایم حساب کنیم یا معاملاتش رو انجام بدیم، همینطور که میبینید طلا هم باید به سمت پایین حرکت کنه، یعنی این باید بیاد به سمت پایین تا شاخص دلار برسه به اون نقطه و دوباره برگرده. حالا اینکه بخواد بیاد تا کجا، تا اینجاها فکر میکنم برسه، یعنی تا 20 از بازه 20 تا 2011 2012 قراره که برسه. زمانی که اینجا برسه میتونیم یه اوردر بای ست کنیم و باهاش وارد معامله بشیم. تا قبل از اون واقعا نمیشه کاری انجام داد، یعنی چون تو نقطه بی‌اعتباری. خب الان میخواین چیکار کنیم؟ میخوایم بالا بریم؟ میخوایم پایین بیایم؟ اگه بخوایم پایین بیایم کجا میخوایم بذارید؟ هیچ جایی نمیشه الان برای طلا در نظر گرفت. نقطه ورودی، ببین روند رو میدونیم، روند قرار ریزش داشته باشه، نقطه ورود خوبی براش نمیتونیم پیدا کنیم. شاید بگی خب تو که میدونی قراره بریزه، چرا وارد نمیشی؟ خب من کجا وارد بشم؟ من اینجا وارد بشم، استفام بذارم اینجا. خب از اینجا تا اینجا استفام بذارم، اگه اومد تا اینجا بعد برگشت چی؟ اومد استفام منو زد برگشت چی؟ ما به این نقاط میگیم نقاط عدم اعتبار، نقاطی که توش هیچ چیزی وجود نداره. ما صرفا 2 تا سیگنال داریم امروز که باید صبر کنیم کفش شکسته بشود، بیاد اوردر رو جمع کنه و بعد بریزه. برای جفت اینها به غیر از این 2 تا امروز هیچ معامله‌ای نداریم بچه ها. خیلی راحت فعلا.